به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 18. چگونه ذهن ناخودآگاه شما انسداد ذهنی را برطرف می کند؟ راه حل در این مسئله نهفته است. پاسخ در هر سؤالی است. اگر شرایط دشواری برایتان پیش آمده و نمی توانید راه خود را روشن ببینید، بهترین روش این است که تصور کنید هوش بی نهایت درون ذهن ناخودآگاه شما همه را می داند و همه را می بیند. جواب آن را دارد و اکنون آن را برای شما آشکار می کند. نگرش ذهنی جدید شما که هوش خلاقانه به دنبال یک راه حل شاد است، شما را قادر می سازد جواب را بیابید. مطمئن باشید چنین ذهنی نظم، آرامش و معنا را برای تمام تعهدات شما به همراه خواهد داشت. چگونه یک عادت را بشکنیم یا بسازیم؟ شما یک موجود عادات هستید. عادت عملکرد ذهن ناخودآگاه شماست. شنا کردن، دوچرخه سواری، رقصیدن و رانندگی با ماشین را با آگاهانه انجام دادن، این کارها بارها و بارها یاد گرفتید تا اینکه مسیرهایی را در ذهن ناخودآگاه شما ایجاد کردند. سپس عملکرد عادت خودکار ذهن ناخودآگاه شما را در دست گرفت. این گاهی اوقات ماهیت دوم نامیده می شود که واکنش ذهن ناخودآگاه شما نسبت به تفکر و عملکرد شماست. شما در انتخاب یک عادت خوب یا یک عادت بد آزاد هستید. اگر یک فکر منفی را تکرار کنید یا در طی یک دوره زمانی عمل کنید، مجبور به یک عادت خواهید شد. قانون ناخودآگاه شما اجبار است. چگونه او یک عادت بد را شکست؟ آقای جونز به من گفت یک اشتیاق غیر قابل کنترل برای نوشیدن مرا گرفتار می کند و من یک بار 2 هفته مست می مانم. من نمی توانم این عادت وحشتناک را کنار بگذارم. بارها و بارها این تجربیات برای این مرد بدبخت پیش آمده بود. او به نوشیدن بیش از حد زیاد عادت کرده بود. اگرچه او با ابتکار عمل خود نوشیدن را شروع کرده بود، اما همچنین متوجه شد که میتواند عادت را تغییر داده و عادت جدیدی ایجاد کند. وی گفت در حالی که از طریق اراده خود قادر بود خواسته های خود را به طور موقت سرکوب کند، تلاش های مستمر او برای سرکوب بسیاری از اصرارها فقط اوضاع را بدتر کرد. ناکامی های مکرر او را متقاعد کرد که در کنترل اصرار یا وسواس خود ناامید و ناتوان است. این ایده ناتوانی به عنوان پیشنهادی قدرتمند به ذهن ناخودآگاه وی عمل کرده و ضعف وی را تشدید کرده و زندگی وی را جانشین شکست ها می کند. من به او آموختم تا عملکردهای ذهن آگاه و ناخودآگاه را هماهنگ کند. وقتی این دو همکاری می کند، ایده یا آرزوی کاشته شده در ذهن ناخودآگاه محقق می شود. ذهن استدلال وی موافقت می کرد که اگر مسیر عادت یا مسیر قدیمی او را به درد سر می انداخت، می تواند آگاهانه راهی جدید برای آزادی، متانت و آرامش خاطر ایجاد کند.
او می‌دانست که عادت مخربش خودکار است، اما از آنجا که با انتخاب آگاهانه او به دست آمده بود، فهمید که اگر به طور منفی شرطی شده باشد، می‌تواند به طور مثبت نیز شرطی شود. در نتیجه او به این واقعیت که قادر به غلبه بر این عادت نیست متوقف شد. علاوه بر این، او به روشنی فهمید که هیچ مانعی برای بهبودی او جز فکر خود نیست. بنابراین هیچ فرصتی برای تلاش ذهنی زیاد یا اجبار ذهنی وجود نداشت. قدرت تصور ذهنی او. این مرد روشی را برای آرامسازی بدن و رسیدن به حالت آرام، خواب‌آلود و مراقبه به دست آورد. سپس او با دانستن اینکه ذهن ناخودآگاهش می‌تواند آن را به ساده‌ترین راه به وجود آورد، ذهن خود را پر از تصویر پایان مطلوب کرد. او تصور می‌کرد دخترش آزادی را به او تبریک می‌گوید و به او می‌گوید بابا، داشتن خانه با وجود تو بسیار عالی است. او خانواده‌اش را به خاطر مصرف مشروبات الکلی از دست داده بود. او اجازه ملاقات با آنها را نداشت و همسرش با او صحبت نمی‌کرد. او به طور منظم، به طور مرتب، به روشی که ذکر شد می نشست و مدیتیشن می کرد. وقتی توجهش منحرف شد، او عادت کرد که بلافاصله تصویر ذهنی دخترش را با لبخند و صحنه خانه‌اش که با صدای شاد او زنده می شود یادآوری کند. همه اینها باعث بازسازی ذهن او شد. این یک روند تدریجی بود. او آن را ادامه داد. او استقامت کرد و دانست که دیر یا زود الگوی عادت جدیدی را در ذهن ناخودآگاه خود ایجاد خواهد کرد. من به او گفتم که می تواند ذهن هوشیار خود را به یک دوربین تشبیه کند. ذهن ناخودآگاه او صفحه حساسی است که روی آن ثبت کرده و تصویر را تحت تأثیر قرار داده است. این تأثیر عمیقی بر او ایجاد کرد و تمام هدف او این بود که تصویر را به ذهن متبادر کند و آن را در آنجا توسعه دهد. فیلم ها در تاریکی ساخته می شوند. به همین ترتیب تصاویر ذهنی در اتاق تاریک ذهن ناخودآگاه ساخته می شود. توجه متمرکز. او که فهمید ذهن آگاهانه او صرفاً یک دوربین است، هیچ تلاشی نکرد. هیچ مبارزه ذهنی وجود نداشت. او بی سر و صدا افکار خود را تنظیم کرد و توجه خود را به صحنه قبل از خود متمرکز کرد تا اینکه به تدریج با تصویرش شناخته شد. او مجذوب جو روانی شد و فیلم ذهنی را مرتباً تکرار می کرد. دیگر جای تردید نبود که یک معالجه در پی آن خواهد بود. وقتی وسوسه‌ای برای نوشیدن وجود داشت، او خیال خود را در هر نوبت مصرف مشروبات الکلی به احساس در خانه بودن با خانواده تبدیل می کرد. او موفق بود زیرا با اطمینان انتظار داشت تصویری را که در ذهنش توسعه میداد تجربه کند. امروز او رئیس مسئولیت چند میلیون دلاری است و کاملا خوشحال است. او گفت یک بدشانسی به دنبال اوست. آقای بلوک گفت که سالیانه 20,000 دلار درآمد داشته است. اما به نظر می رسد طی 3 ماه گذشته همه درها محکم بسته شده اند. او مشتری ها را به جایی رساند که به توافق رسیدند که در آنجا بسته شود و سپس در آخرین لحظه در بسته شد. وی اضافه کرد که شاید یک بدشانسی به دنبال اوست. در بحث در مورد این موضوع با آقای بلوک متوجه شدم که 3 ماه پیش او بسیار آزرده خاطر و رنجیده شده بود.
هر لحظه او با ترس ناخودآگاه مبنی بر اینکه سایر مشتریان نیز همین کار را می‌کند زندگی می‌کرد و بدین ترتیب سابقه ناامیدی، خصومت و موانع را تنظیم می‌کند. او به تدریج در ذهن خود اعتقاد به انسداد و لغو لحظه آخر را ایجاد کرد تا اینکه حلقه معیوبی ایجاد شد. آنچه بیش از همه از آن می‌ترسم به من رسیده است. آقای بلوک فهمید که دردسر در ذهن خود اوست و برای تغییر نگرش ذهنی او ضروری است. به اصطلاح بدبختی او به روش زیر شکسته شد. من فهمیدم که من با هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاهم یکی هستم که هیچ مانعی، دشواری یا تأخیری نمی شناسد. من در بهترین حالت شادی زندگی می کنم. ذهن عمیق‌تر من به افکار من پاسخ می دهد. من می دانم که کار قدرت بی نهایت ذهن ناخودآگاه من نمی تواند مانع شود. هوش بی نهایت همیشه هر آنچه که شروع می شود را با موفقیت به پایان می رساند. خرد خلاق از طریق من کار می کند و تمام برنامه ها و اهداف من را به اتمام می رساند. هدف من در زندگی ارائه خدمات شگفت‌انگیز است و تمام کسانی که با آنها تماس می گیرم از آنچه من ارائه می دهم خوشبخت می شوند. همه کارهای من به ترتیب الهی بارور می شوند. او این دعا را هر روز صبح قبل از برقراری ارتباط با مشتریانش تکرار می کرد و همچنین هر شب قبل از خواب دعا می خواند. در مدت کوتاهی او الگوی عادت جدیدی را در ذهن ناخودآگاه خود ایجاد کرد و دوباره به عنوان یک فروشنده موفق به همان قدمت عادات قدیمی خود بازگشت. تا چه اندازه آنچه را که می‌خواهید واقعاً می‌خواهید؟ مرد جوانی از سقراط پرسید که چگونه می‌تواند خرد به دست آورد. سقراط پاسخ داد: با من بیا. او پسر بچه را به رودخانه‌ای برد. سر پسر را به زیر آب هل داد. آنجا نگه داشت تا پسر نفس بزند. سپس آرام شد و سرش را آزاد کرد. هنگامی که پسر خونسردی خود را به دست آورد از او پرسید: وقتی زیر آب بودی بیشتر چه آرزویی داشتی؟ پسر گفت: هوا می‌خواستم. سقراط به او گفت: وقتی به همان اندازه که در غوطه‌ور شدن در آب هوا می‌خواهی، خرد بخواهی، آن را دریافت می‌کنی. به همین ترتیب هنگامی که واقعاً تمایل شدید به غلبه بر هر بنبستی در زندگی خود دارید و به صراحت تصمیم می‌گیرید که راهی برای نجات وجود دارد و این راهی است که می‌خواهید دنبال کنید، پیروزی و فتح مسلم است. اگر واقعاً آرامش ذهنی و آرامش درونی می‌خواهید، فارغ از اینکه چقدر ناعادلانه با شما رفتار شده است، رئیس چقدر بی‌انصاف بوده است یا اینکه شخص ثابت کرده است چه شخصیتی پست است، این مسئله برای شما تفاوتی نخواهد داشت. هنگامی که از قدرت ذهنی و معنوی خود آگاه می‌شوید، شما می‌دانید که چه می‌خواهید و قطعاً اجازه نخواهید داد که سارقان افکار نفرت، عصبانیت، خصومت و بیماری، آرامش، هماهنگی، سلامتی و خوشبختی شما را از بین ببرند. با شناسایی سریع افکار خود با هدف زندگی دیگر از مردم، شرایط، اخبار و رویدادها ناراحت نمی شوید. هدف شما صلح، سلامتی، الهام، هماهنگی و فراوانی است. اکنون رودخانه‌ای که صلح را احساس می کنید که از میان شما عبور می کند. فکر شما قدرت غیر مادی و نامرئی است و شما تصمیم می گیرید که به شما برکت، الهام و آرامش دهد.
چرا او نمیتواند شفا یابد؟ این سابقه یک مرد متأهل با 4 فرزند است که در سفرهای کاری خود از زن دیگری حمایت و مخفیانه زندگی می کرده است. او بیمار، عصبی، تندمزاج و بدخلق بود و بدون دارو نمی توانست بخوابد. داروی دکتر نتوانست فشار خون بالای 200 وی را کاهش دهد. وی در اندامهای زیادی از بدن درد داشت که پزشکان قادر به تشخیص یا تسکین آنها نبودند. بدتر از این که او به شدت مشروب می نوشید. علت همه اینها احساس گناه عمیق ناخودآگاه بود که او قولهای ازدواج را نقض کرده بود و این امر او را آزار می‌داد. عقیده مذهبی که برای او تربیت شده بود عمیقاً در ذهن ناخودآگاه او جای افتاده بود و او برای التیام زخم گناه بیش از حد مشروبات الکلی می نوشید. برخی از معلولین برای دردهای شدید مورفین و کدوئین مصرف می کنند. او برای درد یا زخم ذهن خود الکل مصرف می کرد. این داستان قدیمی افزودن سوخت به آتش بود. توضیح و درمان. او به توضیح نحوه کار ذهنش گوش داد. او با مشکل خود روبرو شد، به آن نگاه کرد و از نقش دوگانه خود صرف نظر کرد. او می‌دانست که نوشیدن مشروبات الکلی تلاشی ناخودآگاه برای فرار است. علت پنهان نهفته در ذهن ناخودآگاه وی باید ریشه‌کن شود. سپس بهبودی به دنبال خواهد آمد. وی با استفاده از دعای زیر شروع به تحت تاثیر قرار دادن ذهن ناخودآگاه خود 3 یا 4 بار در روز کرد. ذهن من پر از صلح، صفا، تعادل و توازن است. دروغ‌های بی‌نهایت آرامش لبخند درون من را تحت تاثیر قرار داده است. من از هیچ چیز در گذشته، حال یا آینده نمی ترسم. هوش بی‌نهایت ذهن ناخودآگاه من را از همه جهات رهبری، راهنمایی و هدایت می کند. من اکنون با ایمان، متانت، آرامش و اعتماد به نفس در هر موقعیتی قرار می گیرم. اکنون کاملا ذهن من پر از آرامش درونی، آزادی و شادی است. من خودم را می بخشم، سپس من بخشنده می شوم. آرامش، متانت و اعتماد به نفس در ذهن من حاکم است. او این دعا را همانطور که گفته شد مرتباً تکرار می کرد و کاملاً از کار خود و دلیل انجام آن آگاهی داشت. دانستن اینکه چه کاری انجام می دهد به او ایمان و اطمینان لازم را داد. من برای او توضیح دادم که وقتی این جملات را با صدای بلند، آهسته، عاشقانه و معنیدار بیان می کرد، آنها به تدریج در ذهن ناخودآگاه او فرو می رود. مانند بذرها آنها متناسب با نوع خود رشد می کند. این حقایق که او بر روی آنها متمرکز شده بود از طریق چشمهای او وارد شدند. گوشهای او صدا را شنیدند و ارتعاشات بهبودی این کلمات به ذهن ناخودآگاه او رسید و تمام الگوهای ذهنی منفی را که باعث ایجاد همه مشکلات بود از بین برد. نور تاریکی را از بین میبرد. فکر سازنده فکر منفی را از بین میبرد. او در عرض 1 ماه به یک انسان متحول تبدیل شد. خودداری از پذیرش آن. اگر معتاد به الکل یا مواد مخدر هستید، اعتراف کنید از این موضوع تفره نروید. بسیاری از افراد الکلی باقی میمانند زیرا از پذیرش آن
امتناع می‌ورزند. بیماری شما یک بی‌ثباتی است، یک ترس درونی است. شما از روبرو شدن با زندگی امتناع می‌کنید و بنابراین سعی می‌کنید از طریق مشروبات الکلی از مسئولیت‌های خود فرار کنید. به عنوان یک الکلی اراده آزاد ندارید، اگرچه فکر می‌کنید که دارید و حتی ممکن است به قدرت اراده خود افتخار کنید. اگر به مستی عادت دارید و با شجاعت میگویید من دیگر به آن دست نخواهم زد، هیچ قدرتی برای تحقق این ادعا ندارید، زیرا نمیدانید کجا قدرت را پیدا کنید. ساختار موجود در ایده آزادی. شما می توانید ایده آزادی و آرامش خاطر را در ذهنیت خود جای دهید تا به عمق ذهن ناخودآگاه شما برسد. مورد دوم، با داشتن قدرت تمام شما را از هر گونه میل به الکل خلاص خواهد کرد. سپس شما درک جدیدی از نحوه کار ذهن خود خواهید داشت و می توانید به طور واقعی از گفته خود بکاپ بگیرید و حقیقت را به خود ثابت کنید. 51% بهبود یافته است. اگر تمایل شدید به رهایی از هر گونه عادت مخرب دارید، در حال حاضر 51% بهبود یافته اید، هنگامی که بیشتر از ادامه کار به ترک این عادت اشتیاق داشته باشید، در به دست آوردن آزادی کامل مشکل زیادی نخواهید داشت. در رابطه با هر چه که فکر می کنید آن را در ذهنتان تثبیت می کنید و این مورد را در ذهن خود پرورش می دهید. اگر ذهن را درگیر مفهوم آزادی از عادت و آرامش خاطر کنید و اگر آن را معطوف به این جهت جدید کنید، احساسات و عواطفی را ایجاد می کنید که به تدریج مفهوم آزادی و صلح را عاطفی می کند. هر ایده ای را که احساس کنید توسط ذهن ناخودآگاه شما پذیرفته شده و عملی می شود. قانون جانشینی. دریابید که چیز خوبی می تواند از رنج شما بیرون بیاید. شما بیهوده رنج نبرده اید. با این حال احمقانه است که همچنان رنج بکشید. اگر به عنوان یک فرد الکلی ادامه دهید، باعث زوال و تباهی روحی و جسمی می شود. دریابید که قدرت ذهن ناخودآگاه شما پشتیبان شماست، حتی اگر ممکن است شما مبتلا به مالی خولیا شده باشید. باید شروع به تصور لذت آزادی که برای شما در نظر گرفته شده است کنید. این قانون جایگزینی است. تصورات شما را به بطری رساند. بگذارید اکنون شما را به آزادی و آرامش خاطر برساند. کمی رنج خواهید برد، اما این هدف سازنده است. شما آن را مانند یک مادر در درد زایمان تحمل خواهید کرد و به همین ترتیب یک کودک ذهن را به دنیا خواهید آورد. ذهن ناخودآگاه شما هوشیاری به وجود می آورد. علت اعتیاد به الکل. علت واقعی اعتیاد به الکل تفکر منفی و مخرب است، زیرا همانطور که انسان فکر می کند او نیز چنین است. فرد الکلی احساس حقارت، نارسایی، شکست و ناامیدی عمیقی دارد که معمولاً با خصومت درونی عمیق همراه است. وی دلیل بیشماری در مصرف مشروبات الکلی دارد، اما دلیل اصلی آن تنها زندگی فکری اوست. 3 قدم جادویی. اولین گام، آرام باشید. محرک‌های ذهن را آرام کنید. وارد حالت خواب‌آور و خواب‌آلود شوید. در این حالت آرام، ملایم و پذیرا شما برای مرحله دوم
آماده می شوید. مرحله دوم، عبارتی مختصر را که به راحتی در حافظه نقش می‌بندد بردارید و آن را به صورت لالایی بارها و بارها تکرار کنید. از این جمله استفاده کنید: متانت و آرامش خاطر اکنون مال من است و من سپاسگزارم. برای جلوگیری از سرگردانی ذهن آن را با صدای بلند تکرار کنید یا همانطور که از نظر روحی میگویید تلفظ آن را با لب و زبان طرح کنید. این به ورود آن به ذهن ناخودآگاه کمک می کند. این کار را به مدت 5 دقیقه یا بیشتر انجام دهید. پاسخ عاطفی عمیقی خواهید یافت. مرحله سوم، درست قبل از خواب کاری را انجام دهید که یوهان فون گوته نویسنده آلمانی انجام میداد. یک دوست، یک عزیز را در مقابل خود تصور کنید. چشمان شما بسته است. شما در آرامش و صلح و صفا هستید. عزیز یا دوست ذهنی حضور دارد و به شما میگوید تبریک میگویم. لبخند را میبینی، صدا را میشنوی، شما به طور ذهنی دست را لمس میکنی. همه واقعی و زنده است. کلمه تبریک به معنای آزادی کامل است. آن را بارها و بارها بشنوید تا زمانی که به ذهن ناخودآگاه دست پیدا کنید. ادامه دهید و ادامه دهید. وقتی ترس در ذهن شما می آید یا وقتی نگرانی، اضطراب و تردید در ذهن شما خطور می کند، بینش و هدف خود را ببینید. به قدرت بی‌نهایت درون ذهن ناخودآگاه خود فکر کنید که می توانید با تفکر و تخیل خود آن را تولید کنید و این به شما اعتماد به نفس، قدرت و شجاعت می بخشد. ادامه دهید. استقامت داشته باشید تا روز تمام شود و سایه ها از بین بروند. قدرت فکر خود را بررسی کنید. 1. راه حل در درون مسئله نهفته است. پاسخ در هر سؤالی است. هوش بی نهایت همانطور که با ایمان و اطمینان فرا می‌خوانید به شما پاسخ می‌دهد. 2. عادت عملکرد ذهن ناخودآگاه شماست. هیچ شواهدی از قدرت شگفت‌انگیز ذهن ناخودآگاه شما بیش از نیرو و نوسان عادت در زندگی شما وجود ندارد. شما یک موجود عادت هستید. 3. شما با تکرار یک فکر الگوهای عادت را در ذهن ناخودآگاه خود ایجاد می کنید و بارها و بارها عمل می کنید تا جایی که مسیرهایی در ذهن ناخودآگاه ایجاد شود و به صورت خودکار درآید، مانند شنا، رقص، تایپ، پیاده روی، رانندگی با ماشین و غیره. 4. شما در انتخاب آزاد هستید. می توانید یک عادت خوب یا یک عادت بد انتخاب کنید. دعا عادت خوبی است. 5. هر تصویر ذهنی با پشتوانه ایمان در ذهن آگاهتان مشاهده کنید. ذهن ناخودآگاه شما تحقق می‌یابد. 6. تنها مانع موفقیت و پیروزی شما فکر یا تصویر ذهنی خود شماست. 7. وقتی توجه شما منحرف شد، آن را به تدبیر خوب یا هدف خود برگردانید. این را عادت کنید و این میگویند نظم و انضباط ذهن. 8. ذهن هوشیار شما دوربین است و ذهن ناخودآگاه شما صفحه حساسی است که تصویر را روی آن ثبت یا تحت تاثیر قرار می‌دهد. 9. تنها نحسی که هر کس را دنبال می کند یک فکر ترس است که بارها و بارها در ذهن تکرار می شود. با دانستن اینکه هر کاری را که شروع کنید به ترتیب الهی نتیجه خواهید گرفت، نحسی را بشکنید.
پایان خوش را به تصویر بکشید و با اطمینان آن را حفظ کنید. 10. برای ایجاد عادت جدید باید مطمئن شوید که مطلوب است. وقتی میل شما به ترک عادت بد بیشتر از میل به ادامه کار باشد، شما در حال حاضر 51% بهبود یافته اید. 11. اظهارات دیگران جز از طریق افکار و مشارکت ذهنی شما نمیتواند به شما آسیب برساند. خود را با هدف خود که آرامش، هماهنگی و شادی است شناسایی کنید. شما تنها اندیشمند جهان خود هستید. 12. نوشیدن بیش از حد نوعی میل ذهن ناخودآگاه برای فرار است. علت اعتیاد به الکل تفکر منفی و مخرب است. علاج این است که به آزادی، متانت و کمال فکر کنیم و احساس موفقیت کنیم. 13. بسیاری از افراد الکلی باقی میمانند زیرا از پذیرش آن امتناع می‌ورزند. 14. قانون ذهن ناخودآگاه شما که شما را در بند نگه داشته و آزادی عمل شما را مهار می کند به شما آزادی و خوشبختی می بخشد. بستگی به نحوه استفاده شما دارد. 15. تخیل شما را به بطری رساند. بگذارید با تصور آزاد بودن شما را به آزادی برساند. 16. علت واقعی اعتیاد به الکل تفکر منفی و مخرب است. همانطور که یک انسان در قلب خود فکر می کند یا همون ذهن ناخودآگاه او نیز همینطور است. 17. وقتی ترس در ذهن شما را میزند بگذارید ایمان به خدا و همه چیز خوب در را باز کند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.